سه واژه‌ای که ما در رابطه با ذهنیت و علوم باش برخورد میکنیم روانشناسی، روانکاوی و روانپزشکی هستش، که البته من علوم شناختی رو فعلا کنار میگذارم، یا کاگنیتیو ساینسز، چون اون هم به مغز ربط پیدا میکنه، ولی اون ستا رو میخوام بیشتر در موردش توضیح بدم. علت اینم که شناخت رو جدا میکنم اینه که شناخت و علوم شناختی بسیار بسیار بین رشته‌ای بوده از ابتدا و بعد هم بسیار بسیار به خیلی از علوم پیوند خورده، مثلا به زبانشناسی، به انسانشناسی و به سایر رشته ها پیوند خورده و اون رو ما در یک نوبت دیگه ای در موردش صحبت میکنیم. ولی این سه شاخه رو لازمی که ما یک دیدگاه نسبتاً کافی ازش داشته باشیم: روانشناسی، روانکاوی و روانپزشکی. از این سه، اولینش روانشناسی هستش، که روانشناسی اولینش که میگم، من اینجا الان بحث تاریخی نمی کنم، چون بحث تاریخی اینا خیلی خیلی مفصل هستش که در کجا شروع شده، و معمولا هم اینجوری نیستش که خیلی دقیق بتونیم بگیم که در این نقطه، در بعضی از موارد میشه ولی در اکثرا نمیشه گفت که در این نقطه خاص شروع شده، چون اینها با علوم دیگه پیوند داشتن. روانشناسی رو بنابراین یا سایکولوژی رو معمولا قرارش میدن در رابطه با علوم اجتماعی و یا علوم انسانی، بهتر بگیم علوم انسانی، و اون شاخه از به اصطلاح شناخت است که انسان رو عموما در قالب فردی بررسی میکنه، یعنی مسائل خوب یا بد و عموما مسائل آسیب شناسی رو در انسان بررسی میکنه، منتها اون واحدی رو که بیشترین توجه رو بهش داره فرد هست. حالا این فرد میتونه کودک باشه یا یک فرد بزرگسال باشه، موقعیت فرد رو بررسی میکنه و یا واحدهای کوچک رو معمولا بررسی میکنه، ولی با تمرکز باز روی فرد، یعنی سوژه اصلیش فرد هست. مثلا اینکه کودک چطور تحول پیدا میکنه و ذهنیتش، بعد با والدینش روابط پیدا میکنه، بعد چطور اجتماعی میشه و غیره. خب که از خود روانشناسی ما یک شاخه هم داریم که به وجود میاد که بینش، بین روانشناسی و جامعه شناسی به یک نوعی مناقشه وجود داره که آیا این بیشتر به علوم انسانی و روانشناسی تعلق داره یا بیشتر به علوم اجتماعی و جامعه شناسی، و اون هم روانشناسی اجتماعی هستش، سوشیال سایکولوژی هستش. و چرا؟ به دلیل اینکه در اینجا واحدی که مورد نظر هستش فرد نیست یا تنها فرد نیست، بلکه فرد در قالب گروه هست. یعنی اینکه معمولا روانشناسی اجتماعی به روانشناسی گروه میپردازه، مثلا اینکه خشم به عنوان مثلا یک رفتار گروهی چی هستش، چرا یک گروهی از خشم استفاده میکنن، چرا افراد در داخل گروه از خشم گروهی تبعیت میکنن، یا چرا بین رفتار فردی و رفتار گروهی انطباق وجود نداره، رابطه فرد و گروه چی هستش، و خیلی مسائلی از این قبیل در روانشناسی اجتماعی مطرحه. و گفتم مهمترین دلیلی که روانشناسی اجتماعی هم روش میکنه این است که در یک رقابتی بین روانشناسی و جامعه شناسی هست، چون جامعه شناس ها میخواستن همیشه همه چیز رو ببرن در قالب گروه و روانشناس ها میخواستن همیشه ببرن در قالب فرد، و در نهایت هر دو به نوعی روانشناسی اجتماعی رو پیدا میکنن که خب میشه این رو با در نظر گرفتن گروه به عنوان موضوع کار بررسی کرد. حالا این گروه ها البته معمولا گروه های کوچک هستن، یعنی مثلا گروه دوستان، یا فرض کنین یک گروهی از زنان، یک گروهی از مردان و غیره،
بعضی از وقتها خب خیلی بزرگ میشه این گروه، مثلا وقتی ما میگیم مثلا روانشناسی زنان یا روانشناسی مردان، خب یک تعداد بسیار زیادی رو در بر میگیره، بعضی وقتها یک صفتهایی به اینها اضافه میشه و اغلب هم این مسئله اتفاق افتاده در دوره های متأخر که به این میگن intersectionality، یعنی intersection اتفاق میفته. مثلا میگیم زنان سیاه‌پوست سرپرست خانوار، که این یک گروه میشه که خب چون محدودتر میشه، میشه خیلی بهتر در موردش کار کرد و نظراتی که میدیم نظرات منطقی تر و نظرات قابل آزمونتری باشه و بهتر قابل استفاده باشه، منطق بیشتری درش باشه، قابل تجربه باشه، مصداقهایی که زده میشه مصداقهایی باشه که معنادار هست و غیره. ولی وقتی که صحبت میکنیم مثلا از زنان یا از مردان به طور کلی، بدون اینکه اصلا فرهنگ و مکان و زمان و غیره رو در نظر بگیریم، خب اینها ما رو میبره به طرف یک سیستم هایی که یه مقداری احکام کلی صادر میکنن ولی به نتیجه‌ای نمیرسن. روایت های بزرگ به اینا میگن، مثلا همین طبقه مثلا در رویکرد مارکسیستی و چیزهای از این قبیل، حتی در رویکردهای لیبرالی چیزی مثل مردم یا چیزی مثل ملت از همین دست هستن. یعنی اینکه اونقدر بزرگ هستن که نمیدونه آدم با چه چیزی در حقیقت در تماس هست. خب این روانشناسی. بعد ما روانپزشکی رو داریم که رویکردش کاملا متفاوت از علوم اجتماعی و باید روانپزشکی رو همطور که الان هم در سیستم دانشگاهی و آکادمی که ما هستش بخشی از پزشکی به حساب آورد. یعنی همونطور که در پزشکی ما تخصصهایی داریم، مثلا برای جراحی عمومی، جراحی مغز، جراحی قلب، فرض بکنید پزشکانی که متخصص یک بخشی از بدن هستن، پزشکانی رو که متخصص مغز و اعصاب هستند، اینها عموما روانپزشک هم هستن. حالا بعضی وقتا واژه روانپزشک استفاده میشه، بعضی وقتا واژه متخصص مغز و اعصاب. اینا حالا یه مقداری تفاوت‌های آکادمیکی هستش که درون قضیه وجود داره و انواع و اقسام اسامی و مفاهیمی هم وجود داره که اینها رو با هم دیگه ترکیب میکنه. عصب شناسی بالا باز با صفت های دیگه، بس دیگه بر سیستم آکادمیک که ما داریم اینها متفاوته. اما اون بحثی که ما داریم در روانپزشکی یا سایکیاتری این هستش که روی کردی که به فرد داره، که این هم به فرد هست، روی کردش یک روی کرد ارگانیک هست، یعنی یک روی کرد بیولوژیک هست، بیولوژیک و ارگانیک هست. بیولوژی رو اصل میگیره. مثلا وقتی که میخواد رفتارهای مثل خشونت رو بررسی کنه، مثل فرض کنید نبوغ رو بررسی کنه، مثل حتی خستگی رو بررسی کنه یا ملال رو بررسی کنه یا اندوه رو یا هر مسئله دیگه ای رو که روانشناس ها به صورت دیگه این رو بررسی میکنن، سعی میکنن در میان کنش هایی که فرد با گروه های دیگه، با گروه های اطراف خودش مثلا داره یا با سیستم های بزرگتر داره یا با افراد دیگه داره، این رو درک کنن. اینها به دنبال دلایل ارگانیک هستن، مثلا کارکرد های هورمونال، مثلا اینکه هر هورمونی چه تأثیری داره، آیا این ناشی از کمبود این یا اون هورمون نیست، ترکیبی که در خون وجود داره چی هستش، چه آثار بدنی این مسئله رو همراهی میکنه. و اغلب هم این هم هست، یعنی که دقت داشته باشین که مثلا وقتی ما از یک چیزی مثل ترس صحبت میکنیم، این هم یک مسئله زیستی هستش، هم یک مسئله هورمونال هست، هم یک مسئله درونی هستش که در بدن اتفاق میفته، هم یک مسئله روانی هست، هم یک مسئله اجتماعی هست. اینا نافی هم دیگه نیستن، طبیعتا هر کسی از روی کرده خودش به قضیه نگاه میکنه، ولی عموما اگر تفکر بازی داشته باشه دیگران رو نفی نمیکنه. مثلا یک پزشک روانشناس یا یک متخصص مغز و اعصاب وقتی که دلیل یک
موقعیتی رو مثل یک اندوه شدید، افسردگی و غیره رو بررسی میکنه و تشخیص خودش رو میگه که این مربوط است به این سبک زندگی، یا مثلا که حرکت مثلا کم شده، یا مثلا این ماده در بدن کمه، این تغذیه بد صورت گرفته و غیره، بنابراین این هورمون ها ضعیف کار کرده و غیره، و یک دستورالعمل حتی شیمیایی میده، دارو میده و غیره. ولی نفی نمیکنه که دلایل اجتماعی هم وجود داره، دلایل سیاسی هم وجود داره، دلایل فرهنگی هم وجود داره، دلایل روانشناسانه هم وجود داره، رفتارهایی که اون فرد با دیگران داره و غیره. اگر فردی باشه که رویکرد باز داشته باشه، اگر نه رویکرد بسته داشته باشه، صرفا میخواد تو رشته خودش رو مطرح کنه و بقیه اصلا میگه ارزش نداره، اونها همش حرفای مزخرف میزنن، اونها اصلا حرفاشون بذارید کنار. اگر همچین مواردی رو ببینید، بدونید این علمی نیست، به خاطر اینکه از لحاظ عرف علمی و بین المللی که ما داریم اینطور نیست که اگه یک روانپزشک مثلا بیاد و یک تشخیصی بده و یک بحثی بکنه که یک بحث کاملا پزشکی هستش، معناش این است که بقیه رو قبول نداره و یا اصلا این رو بگه، هرگز نمیگه این رو و میگه این تخصص من نیست. همطور که ما این کارو نمیکنیم، ما با اون جامعه شناس هیچ وقت نمیگیم که اگر کسی افسرده شده این نمیتونه دلایل زیستی داشته باشه و بیولوژیک داشته باشه، ولی میگیم ما نمیتونیم این رو تشخیص بدیم، برای این باید شما برید و یک روانپزشک ببینید، یا باید برید و یک پزشک ببینید و دلایل اون رو پیدا کنید. و بالاخره روانکاوی که به صورت آکادمیک و به صورت خیلی بزرگی پذیرفته نشده به عنوان یک علم، این رو ابتدا روان پزشکان و حتی پزشکان هستن که وجود میرن. خب فروید خودش پزشک هست در درجه اول و بسیاری از روان پزشکان به خصوص در نسلهای اول که از ابتدای تقریبا قرن بیستم شروع میشه، اینا پزشک هستن. و روانکاوی یک به اصطلاح تبار خاصی هستش از روانپزشکی و عمدتا به فرویدیسم برمیگرده. هنوز هم ما میتونیم بگیم که حتی روانکاوانی که امروز وجود دارن اون میراث فرویدی رو نفی نمیکنن و میراث فرویدی هم که حالا به زودی من یک برنامه در این مورد دارم، در مورد یکی از کتابهای فروید که در اون برنامه کتابخانه آرمانی بحث میکنم راجبش، برمیگرده به گروهی از مفاهیم مثل ناخودآگاه و خودآگاه، مثل به اصطلاح گروهی از رفتارهای انسانی که اصلا با اونها شروع میشه، مثلا هیستری که به عنوان یک بیماری زنانه شناخته میشد و از اون شروع میشه که اصلا چطور باید به اصطلاح این بیماری رو تحلیل کرد، یا از گروهی از روش ها مثل هیپنوتیزم، خواب مصنوعی و غیره، و بعد تعبیر رویاها و رفتن به طرف روابطی که بین بعضی از آرکتیپ ها یا اون سرنمونه های اولیه به قول یونگ و موقعیت انسان وجود داره، یا تعابیری که فروید میکنه از برخی از اسطوره ها، مثلا از عقده ادیپ صحبت میکنه و غیره و غیره، که اینها البته در هر سه اینها، این نکته مهمه که من بگم و بحثم رو تموم کنم، هر سه اینها در رشته مثل انسانشناسی دارای شاخه خاص خودش هست. یعنی ما الان یک انسانشناسی روانشناختی داریم، یک انسانشناسی روانکاوانه داریم و یک انسانشناسی روان پزشکی داریم که ترکیبی هستش از مسئله فرهنگ و اون چیزی که در این رشته های خاص به صورت تخصصی ارائه میشه. و معمولا نکته ای که مهمه اینه که کسانی اومدن و انسانشناسی روان پزشکی رو درست کردن که اغلب خودشون روان پزشک بودن، کسانی اومدن انسانشناسی روان شناسی رو درست کردن که خودشون روان شناس بودن، و کسانی اومدن انسانشناسی روانکاوانه رو درست کردن که اغلب خودشون یا روان پزشک بودن یا روانکاو بودن، که این البته در مورد سایر شاخه‌های انسانشناسی هم صادقه.